اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قد افلح المؤمنون. به راستی مؤمنان رستگار شدند. الذين هم في صلاتهم خاشعون. همان کسانی که در نمازشان خاشع هستند. والذين هم عن اللغو معرضون. و کسانی که از لغو روی گردانند. والذين هم للزکاة فاعلون. و کسانی که زکات را انجام می‌دهند. والذين هم لفروجهم حافظون. و آنها که شرمگاهشان را حفظ می‌کنند. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. جز بر همسرانشان یا بر کنیزانشان، پس بیگمان اینان ملامت نمی‌شوند. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. پس کسی که فراتر از این بخواهد آنانند که تجاوزگرند. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. و کسانی که امانت‌هایشان و عهد خود را رعایت می‌کنند. والذين هم على صلواتهم يحافظون. و کسانی که بر نمازهایشان مواظبت می‌نمایند. اولئک هم الوارثون. آری اینانند که وارثند. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. کسانی که فردوس را ارث میبرند و جاودانه در آن خواهند ماند. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. و به راستی انسان را از چکیده ای از گل آفریدیم. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. سپس او را از نطفه ای در قرارگاهی استوار قرار دادیم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقین. سپس نطفه را به صورت علقی گرداندیم، آنگاه علقه را به صورت مضغه درآوردیم، آنگاه مضغه را به صورت استخوان‌هایی گردانیدیم، پس بر استخوان‌ها گوشت پوشاندیم، سپس آن را آفرینشی دیگر بخشیدیم. پس بزرگوار است خدایی که بهترین آفرینندگان است. ثم انکم بعد ذلك لمیتون. سپس مسلما شما بعد از این خواهید مرد. ثم انکم یوم القیامة تبعثون. آنگاه یقینا شما روز قیامت برانگیخته میشوید. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
و به راستی بر فرازتان 7 آسمان آفریدیم و ما هرگز از آفرینش خود غافل نبوده ایم. و انزلنا من السماء ماء بقدر فاسکنناه فی الارض و انا علی ذهاب به لقادرون. و از آسمان آبی به اندازه‌ای معین نازل کردیم، پس آن را در زمین جای دادیم و بیگمان ما بر از بین بردن آن کاملا قادر هستیم. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. پس به وسیله آن باغ‌هایی از درختان خرما و انگور برای شما پدید آوردیم. شما را در آن باغ‌ها میوه‌های بسیار است و از آن می‌خورید. و شجرة تخرج من طور سیناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلین. و نیز درختی را که از طور سینا بیرون می آید که از آن روغن و نانخورش برای خورندگان فراهم می شود. و این لکم فی الانعام لعبره نسقیکم مما فی بطونها ولکم فیها منافع کثیرة و منها تأکلون. و بیگمان برای شما در 4 پایان عبرتی است. از آنچه در درونشان است شما را سیراب می کنیم و برای شما در آنها منافع فراوان است و از گوشت آنها می خورید. و علیها و علی الفلک تحملون. و بر آنها و بر کشتیها سوار می شوید. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. و به راستی ما نوح را به سوی قومش فرستادیم، پس او به آنها گفت ای قوم من، الله را بپرستید که جز او معبودی برای شما نیست. آیا پرهیز نمی کنید؟ فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. پس اشراف قومش، آن کسانی که کافر بودند، گفتند این مرد جز بشری همچون شما نیست که می‌خواهد بر شما برتری جوید. اگر خدا می‌خواست همانا فرشتگانی را نازل می‌کرد. ما هرگز چنین چیزی را در میان نیاکان خود نشنیده ایم. این هو الا رجل به جنة فتربصوا به حتی حین. او مرد دیوانه ای بیش نیست، پس تا مدتی درباره او صبر کنید. قال رب انصرنی بما کذبون. نوح گفت پروردگارا، مرا در برابر تکذیب آنها یاری کن. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا
فإذا جاء أمرنا وفاردت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. پس به او وحی کردیم که به دیدگان ما و به وحی ما کشتی بساز. پس هنگامی که فرمان ما فرا رسد و آب از تنور بجوشد، آنگاه از هر نوع حیوان یک جفت نر و ماده در کشتی سوار کن و نیز خانواده خود را سوار کن، جز کسی از آنان را که وعده هلاک از پیش بر او مقرر شده است. و درباره کسانی که ستم کردند با من سخن مگو که آنان غرق شدنی هستند. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. هنگامی که تو و همراهانت بر کشتی سوار شدید بگو ستایش برای خدایی است که ما را از قوم ستمگر نجات داد. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. و نیز بگو پروردگارا ما را در منزلگاهی پربرکت فرود آور و تو بهترین فرود آورندگانی. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. بیگمان در این ماجرا نشانه‌هایی است و ما به راستی آزمایش می‌کنیم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. سپس قوم دیگری را بعد از آنها به وجود آوردیم. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. پس از خودشان پیامبری در میان آنان فرستادیم که خدا را بپرستید که جز او معبودی برای شما نیست. آیا پرهیز نمی کنید؟ وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. و گروهی از اشراف قومش که کافر بودند و دیدار آخرت را تکذیب می کردند و در زندگی دنیا به آنها نعمت و آسایش داده بودیم گفتند این مرد بشری همچون شماست، از آنچه که شما می خورید می خورد و از آنچه که شما می نوشید می نوشد. ولئن اطعتم بشرا مثلكم انكم اذا لخاسرون. و اگر از بشری همچون خود اطاعت کردید یقینا شما زیانکار خواهید شد. أَيَعِدُكُمْ أَنَّكُمْ إِذَا مِتُّمْ وَكُنْتُمْ تُرَابًا وَعِظَامًا أَنَّكُمْ مُخْرَجُونَ. آیا او به شما وعده می دهد که همانا شما چون مردید و خاک و استخوان‌هایی پوسیده شدید بار دیگر از گور بیرون آورده می شوید؟ هیهات هیهات لما توعدون. هیهات هیهات آنچه به شما وعده داده می شود. این هی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا و ما نحن بمبعوثین. جز زندگی دنیوی ما چیزی نیست
میمیریم و زنده میشویم و هرگز برانگیخته نخواهیم شد. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. او جز مردی نیست که بر خدا دروغ بسته است و ما به او ایمان نمی آوریم. قال رب انصرني بما كذبون. پیامبرشان گفت پروردگارا مرا در برابر تکذیب آنها یاری کن. قال عما قلیل لیصبحن نادمین. خداوند فرمود به زودی پشیمان خواهند شد. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمین. پس صیحه آنها را به حق فرو گرفت، آنگاه آنها را همچون خاشاکی بر سیلاب قرار دادیم. پس قوم ستمکار از رحمت خدا دور و نابود باد. ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرین. سپس اقوام دیگری را بعد از آنها پدید آوردیم. ما تسبق من امة اجلها وما یستأخرون. هیچ امتی نه از اجل خود پیشی میگیرد و نه تأخیر میکند. ثم ارسلنا رسلنا تترا كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. سپس پیامبران خود را پیاپی فرستادیم. هرگاه پیامبری برای هدایت امتی می آمد او را تکذیب می کردند. پس ما نیز آنان را یکی پس از دیگری هلاک کردیم و مایه عبرت آیندگان قرار دادیم. پس نابود باد قومی که ایمان نمی آورند. ثم ارسلنا موسى واخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. سپس موسی و برادرش هارون را با آیات خود و دلایل آشکار فرستادیم. الى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. به سوی فرعون و اشراف قوم او، ولی آنان تکبر کردند و مردمی گردنکش بودند. فقالوا انؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. و گفتند آیا به دو انسان مانند خود ایمان بیاوریم در حالی که قومشان بردگان ما هستند؟ فكذبوهما فكانوا من المهلكين. پس آنان آن دو پیامبر را تکذیب کردند و سرانجام همگی هلاک شدند. ولقد آتینا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. و به راستی به موسی کتاب تورات دادیم باشد که آنان هدایت شوند. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. و پسر مریم و مادرش را نشانه ای از قدرت الله قرار دادیم و آنان را در مکانی بلند و هموار که دارای امنیت و آب جاری بود جای دادیم. یا ایها الرسل كلوا من الطیبات واعملوا صالحا اینی بما تعملون علیم.
ای پیامبران، از غذاهای پاکیزه بخورید و کار شایسته انجام دهید. بی تردید من به آنچه انجام می دهید آگاهم. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونِ. و بیگمان این امت شما امتی واحد است و من پروردگار شما هستم، پس از من پروا کنید. فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. اما آنان در میان خود در کار دینشان فرقه فرقه و پراکنده شدند و هر گروهی به آنچه نزد خود دارد خوشنود است. فَذَرْهُمْ فِي غَمْرَتِهِمْ حَتَّى حِینٍ. پس ای پیامبر، آنان را تا مدتی در جهل و غفلتشان رها کن. أَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُم بِهِ مِن مَّالٍ وَبَنِينَ. آیا گمان می‌کنند که مال و فرزندانی که به آنان می‌دهیم نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ بَل لَّا يَشْعُرُونَ. برای این است که شتابان نیکی‌ها را به ایشان برسانیم؟ نه، هرگز چنین نیست، بلکه آنان حقیقت را در نمی‌یابند. إِنَّ الَّذِينَ هُم مِّنْ خَشْيَةِ رَبِّهِم مُشْفِقُونَ. بیگمان کسانی که از خوف پروردگارشان بیمناکند، وَالَّذِينَ هُم بِآيَاتِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ. و کسانی که به آیات پروردگارشان ایمان می‌آورند. وَالَّذِينَ هُم بِرَبِّهِمْ لَا يُشْرِكُونَ. و کسانی که به پروردگارشان شرک نمی‌آورند. وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَى رَبِّهِمْ راجعون. و کسانی که در راه خدا آنچه را باید بدهند میدهند و با این حال دلهایشان بیمناک است که بیگمان آنان به سوی پروردگارشان باز میگردند. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. آری، اینانند که در نیکی‌ها شتاب می‌کنند و در انجام آن از دیگران پیشی می‌گیرند. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. ما هیچ کس را جز به اندازه توانش تکلیف نمی کنیم و نزد ما کتابی است که به حق سخن میگوید و به آنها هیچ ستمی نمی شود. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. بلکه دلهای آنها از این کتاب در غفلت است، با آنها جز این اعمال زشت دیگری نیز دارند که پیوسته آن را انجام میدهند. حتی اذا اخذنا مترفیهم بالعذاب اذا هم یجأرون. تا زمانی که متنعمان آنها را به عذاب گرفتار کنیم، در این هنگام آنها ناله و فریاد سر میدهند. لا تجأروا اليوم انکم منا لا تنصرون. به آنها گفته می شود امروز فریاد نکنید، یقینا شما از سوی ما یاری نخواهید شد. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
به راستی آیات من پیوسته بر شما خوانده میشد، پس شما از حق اعراض می کردید و به عقب باز می گشتید. مستكبرین به سامرا تهجرون، در حالی که در برابر آن تکبر می کردید و در مجالس شبانی خود به بدگویی می پرداختید. افلم يدبروا القول ام جاءهم ما لم يأت آباءهم الاولین، آیا آنها در این گفتار نیندیشیدند یا اینکه چیزی برای آنان آمده که برای نیاکان نخستینشان نیامده است؟ ام لم يعرفوا رسولهم فهم له منکرون، یا اینکه پیامبرشان را نشناخته‌اند پس او را انکار می‌کنند؟ ام یقولون به جنة بل جاءهم بالحق واکثرهم للحق کارهون، یا میگویند او جنون دارد، چنین نیست، بلکه او حق را برای آنها آورده است و بیشترشان از حق کراهت دارند. ولو اتبع الحق اهواءهم لفسدت السماوات والارض ومن فيهن بل اتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. و اگر حق از هوسهای آنها پیروی کند، آسمانها و زمین و هر که در آنهاست تباه شوند، بلکه ما برای آنها پند و اندرزشان آورده ایم، پس آنها از پندشان روی گردانند. ام تسألهم خرجا فخراج ربك خیر وهو خیر الرازقین، یا اینکه تو از آنها مزدی طلب می کنی، پس پاداش پروردگارت بهتر است و او بهترین روزی دهندگان است. و انک لتدعوهم الى صراط مستقیم، و یقینا تو آنها را به راه راست دعوت می کنی. و ان الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون، و بیگمان کسانی که به آخرت ایمان ندارند از این راه راست منحرف هستند. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون، و اگر به آنها رحم کنیم و بلا و رنجی را که بدان گرفتارند از آنها برطرف سازیم، در طغیان خود لجاجت و پافشاری می کنند و سرگردان می مانند. ولقد اخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون، و به راستی ما آنها را به عذاب و بلا گرفتار ساختیم تا بیدار شوند، پس برای پروردگارشان فروتنی ننمودند و به درگاهش تضرع و زاری نکردند. حتى اذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد اذا هم فيه مبلسون، تا زمانی که دری از عذاب سخت به روی آنها گشودیم، آنگاه آنها در آن به کلی ناامید گردند. وهو الذي انشأ لكم السمع والابصار والافئدة قليلا ما تشكرون، و او کسی است که برای شما گوش و چشم و دل پدید آورد، چه اندک سپاس می‌گزارید. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون، و او کسی است که شما را در زمین آفرید و پراکنده نمود و به سوی او گرد آورده می‌شوید.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار افلا تعقلون. و او کسی است که زنده می کند و می میراند و رفت و آمد شب و روز از آن اوست. آیا نمی اندیشید؟ بل قالوا مثل ما قال الاولون. چنین نکردند، بلکه آنها نیز مثل آنچه پیشینیان گفته بودند گفتند. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. گفتند آیا هنگامی که مردیم و خاک و استخوان‌های پوسیده شدیم آیا دوباره برانگیخته می‌شویم؟ لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. به راستی این وعده به ما و نیاکان ما از قبل داده شده، این چیزی جز افسانه های پیشینیان نیست. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. ای پیامبر بگو اگر میدانید زمین و هر که در آن است از آن کیست؟ سيقولون لله قل افلا تذكرون. به زودی خواهند گفت همه از آن خداست. بگو آیا پند نمیگیرید؟ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. بگو چه کسی پروردگار آسمان‌های هفتگانه و پروردگار عرش عظیم است؟ سيقولون لله قل افلا تتقون. خواهند گفت همه از آن الله است. بگو آیا از خدا نمی ترسید؟ قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. بگو اگر میدانید چه کسی فرمان روایی همه موجودات در دست دارد و او پناه میدهد و کسی در برابر او پناه داده نمی شود. سيقولون لله قل فأنا تسحرون. خواهند گفت از آن خداست. بگو پس چگونه جادو می شوید؟ بل اتیناهم بالحق وانهم لکاذبون. چنین نیست، بلکه حق را برای آنها آوردیم و بیگمان آنان دروغگو هستند. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من اله اذا لذهب كل اله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. خداوند هرگز فرزندی برنگزیده است و هیچ معبود دیگری با او نیست. اگر چنین بود آنگاه هر معبودی آنچه را که آفریده بود می برد و مسلماً بعضی بر بعضی دیگر برتری می جستند. خداوند منزه و پاک است از آنچه آنها توصیف می کنند. عالم الغیب والشهادة فتعالى عما یشركون. دانای نهان و آشکار است، پس برتر است از آنچه شریک او می سازند. قل رب اما ترینی ما یوعدون. ای پیامبر بگو پروردگارا اگر آنچه را که به آنها وعده داده می شود به من نشان دهی. رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین. پروردگارا
پس مرا در زمره قوم ستمگران قرار مده. وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُّرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ. و یقینا ما تواناییم که آنچه را به آنها وعده می‌دهیم به تو نشان دهیم. ادفع بالتي هي احسن السيئة نحن اعلم بما يصفون. بدی را به روشی که آن بهتر است دفع کن، ما به آنچه توصیف می‌کنند داناتریم. وقل رب اعوذ بك من همزات الشیاطین. و بگو پروردگارا من از وسوسه های شیاطین به تو پناه میبرم. و اعوذ بك رب ان یحضرون. و پروردگارا از اینکه آنان نزد من حاضر شوند به تو پناه میبرم. حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون. کافران پیوسته به راه و روش خود ادامه میدهند تا زمانی که مرگ یکی از آنها فرا رسد گوید پروردگارا مرا به دنیا بازگردان. لعلی اعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. باشد که در آنچه در دنیا ترک و کوتاهی کرده ام کار شایسته ای انجام دهم. هرگز چنین نیست، بیگمان این سخنی است که او به زبان میگوید و پشت سر آنها برزخی است تا روزی که برانگیخته شوند. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. پس هنگامی که در صور دمیده شود در آن روز هیچ گونه پیوندهای خویشاوندی در میان آنها نخواهد بود و از حال یکدیگر نپرسند. فمن ثقلت موازینه فأولئک هم المفلحون. و کسانی که ترازوی اعمالشان سنگین شود پس آنانند که رستگار هستند. ومن خفت موازینه فأولئک الذین خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. و کسانی که ترازوی اعمالشان سبک باشد پس آنها کسانی هستند که وجود خود را از دست داده و به خود زیان رسانده اند و در جهنم جاودانه خواهند ماند. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. آتش چهرهایشان را می‌سوزاند و آنها در آن ترش رو هستند. الم تكن آیاتی تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. به آنها گفته می شود مگر آیات من بر شما خوانده نمی شد پس شما آنها را تکذیب می کردید. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. در پاسخ گویند پروردگارا بدبختی ما بر ما چیره شد و ما قومی گمراه بودیم. ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. پروردگارا ما را از این جهنم بیرون کن پس اگر به کفر و نافرمانی بازگردیم قطعا ستمکار خواهیم بود. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. خداوند می‌فرماید
در آن گم شوید و با من سخن مگویید. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. بیگمان گروهی از بندگانم میگفتند پروردگارا ما ایمان آوردیم، پس ما را ببخش و بر ما رحم کن و تو بهترین رحم کنندگانی. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. پس شما آنها را به مسخره می گرفتید تا یاد مرا فراموشتان کردند و شما به آنها می خندیدید. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. همانا من امروز آنها را به خاطر صبری که کرده اند پاداش دادم، قطعا آنها کامیاب هستند. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. خداوند می‌فرماید شمار چند سال در زمین درنگ کردید؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. گویند یک روز یا قسمتی از یک روز درنگ کرده ایم، پس از حسابگران بپرس. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. می‌فرماید آری اگر می‌دانستید شما جز مقدار اندکی در دنیا درنگ نکردید. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. آیا گمان کردید که ما شما را بیهوده آفریده ایم و همانا شما به سوی ما بازگردانده نمی شوید؟ فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. پس بلند مرتبه است خداوندی که فرمان روای حق است، هیچ معبودی به حق جز او نیست، پروردگار عرش کریم است. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. و هر کس که با خداوند معبود دیگری را بخواند مسلماً هیچ دلیلی بر آن نخواهد داشت جز این نیست که حسابش نزد پروردگارش خواهد بود، یقیناً کافران رستگار نمی شوند. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. و ای پیامبر بگو پروردگارا ببخش و رحم کن و تو بهترین رحم کنندگانی. بسم الله الرحمن الرحیم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. این سوره است که آن را نازل کرده ایم و احکام آن واجب نموده ایم و در آن آیات روشنی نازل کرده ایم، شاید شما پند گیرید.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنین. هر یک از زن و مرد زناکار را 100 تازیانه بزنید و اگر به خدا و روز آخرت ایمان دارید نباید در اجرای احکام دین خدا نسبت به آن دو رأفت داشته باشید و باید گروهی از مؤمنان بر مجازاتشان حاضر باشند. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. مرد زناکار جز با زن زناکار یا مشرک ازدواج نمی کند و زن زناکار را جز مرد زناکار یا مشرک به ازدواج خود در نمی آورد و این امر بر مؤمنان حرام شده است. والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. و کسانی که زنان پاک دامن را به زنا متهم می کنند سپس 4 شاهد نمی آورند پس آنها را 80 تازیانه بزنید و هرگز شهادتشان را نپذیرید و اینانند که فاسقند. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحیم. مگر کسانی که بعد از آن توبه کردند و اعمال خود را اصلاح و جبران نمودند پس بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. و کسانی که همسران خود را به زنا متهم می کنند و جز خودشان گواهانی ندارند پس هر یک از آنها باید 4 مرتبه به نام خدا سوگند یاد کنند که او از راستگویان است. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. و 5مین بار چنین گوید که لعنت خدا بر او باد اگر از دروغ گویان باشد. و یدرأ عنها العذاب ان تشهد 4 شهادات بالله انه لمن الكاذبین. و از آن کیفر را دور می کند به آنکه 4 بار خدا را شاهد بگیرد و سوگند یاد کند که او از دروغ گویان است. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. و بار 5 بگوید که خشم خداوند بر او باد اگر شوهرش از راست گویان باشد. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. و اگر فضل خدا و رحمت او بر شما نمی بود و اینکه خداوند توبه پذیر حکیم است
گرفتار عقوبت الهی می شدید. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظیم. مسلماً کسانی که تهمت بزرگ درباره ام المؤمنین عایشه آوردند گروهی از خود شما هستند. گمان نکنید که این ماجرا برای شما بد است، بلکه آن برای شما خیر است. برای هر کدام از آنها سهمی از گناه است که مرتکب شده است و کسی از آنان که بخش بزرگی از آن تهمت را به عهده داشته است برای او عذاب عظیمی است. لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. چرا هنگامی که این تهمت را شنیدید مردان و زنان مؤمن نسبت به خود گمان خیر نبردند و نگفتند این تهمتی بزرگ و آشکار است؟ لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. چرا 4 شاهد بر آن نیاوردند؟ پس چون گواهان را نیاوردند آنان در نزد خدا دروغ گویانند. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. و اگر فضل خدا و رحمت او در دنیا و آخرت نبود قطعاً در آنچه به آن پرداختید عذاب بزرگی به شما می رسید. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظیم. زمانی که آن شایعه را از زبان یکدیگر می گرفتید و با دهان خود سخنی می گفتید که به آن علم و یقین نداشتید و آن را سهل و کوچک می پنداشتید در حالی که آن نزد خدا بسیار بزرگ است. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظیم. چرا هنگامی که آن را شنیدید نگفتید ما حق نداریم که آن سخن را بر زبان آوریم؟ خداوندا تو منزهی، این بهتان بزرگی است. یعظکم الله ان تعودوا لمثله ابدا ان کنتم مؤمنین. خداوند شما را اندرز می‌دهد که اگر مؤمن هستید هرگز به چنین کاری باز نگردید. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. و خداوند آیات خود را برای شما بیان می کند و خداوند دانای حکیم است. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
بیگمان کسانی که دوست دارند زشتی ها در میان مؤمنان شایع شود، عذاب دردناکی برای آنها در دنیا و آخرت است و خداوند می‌داند و شما نمی‌دانید. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحیم. و اگر فضل خدا و رحمت او بر شما نمی بود و اینکه خداوند رؤوف و مهربان است، عقوبت سختی شما را در بر می گرفت. یا ایها الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سمیع علیم. ای کسانی که ایمان آوردید، از گامهای شیطان پیروی نکنید و هر کس که از گامهای شیطان پیروی کند پس بیگمان او به فحشا و منکر فرمان می‌دهد. و اگر فضل خدا و رحمت او بر شما نمی بود هرگز کسی از شما پاک نمی شد، ولیکن خداوند هر که را بخواهد پاک می کند و خدا شنوای داناست. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحیم. کسانی از میان شما که توانگر و دارای وسعت زندگی هستند نباید سوگند بخورند بر آنکه به خویشاوندان و مستمندان و مهاجران در راه خدا چیزی ندهند. آنها باید عفو کنند و چشم بپوشند. آیا دوست نمی دارید که خداوند شما را ببخشد و خداوند آمرزنده مهربان است؟ إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. بیگمان کسانی که زنان پاک دامن بیخبر مؤمن را متهم به زنا می‌سازند در دنیا و آخرت لعنت شده اند و عذاب بزرگی برای آنهاست. یوم تشهد علیهم ألسنتهم وأیدیهم وأرجلهم بما كانوا یعملون. روزی که زبانهایشان و دستهایشان و پاهایشان به آنچه می‌کردند بر علیه آنها گواهی می‌دهند. یومئذ یوفیهم الله دینهم الحق ویعلمون ان الله هو الحق المبین. آن روز خداوند جزای واقعی آنها را به تمام می‌دهد و خواهند دانست که خداوند همان حق آشکار است. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق کریم. زنان ناپاک از آن مردان ناپاکند و مردان ناپاک نیز برای زنان ناپاک هستند.
و زنان پاک از آن مردان پاک و مردان پاک از آن زنان پاکند. اینان از آنچه مردم درباره‌شان میگویند مبرا و پاک هستند. برای آنها آمرزش الهی و روزی ارزشمندی است. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، وارد خانه‌هایی جز خانه‌های خود نشوید تا اجازه بگیرید و بر اهل آن خانه سلام کنید. این برای شما بهتر است باشد که پند گیرید. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. پس اگر کسی در آن خانه نیافتید وارد نشوید تا به شما اجازه داده شود و اگر به شما گفته شد بازگردید پس بازگردید که آن برای شما پاکیزه تر است و خداوند به آنچه انجام می دهید داناست. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. و بر شما گناهی نیست که وارد خانه‌هایی غیر مسکونی بشوید که در آن متاعی دارید و خداوند می‌داند آنچه را آشکار می‌سازید و آنچه را پنهان می‌کنید. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. ای پیامبر، به مردان مؤمن بگو چشمهای خود را از نگاه به نامحرم فرو گیرند و شرمگاهشان را حفظ کنند. این کار برای آنها پاکیزه تر است. بیگمان خداوند به آنچه انجام میدهند آگاه است. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. و به زنان مؤمن بگو چشمهای خود را از نگاه به نامحرم فرو گیرند و شرمگاهشان را حفظ کنند و زینت خود را آشکار نکنند جز آنچه از آن که طبعا خودش نمایان است و باید اطراف مقنعه های خود را بر گریبانهایشان بیفکنند و زینت خود را آشکار نسازند
مگر برای شوهرانشان یا پدرانشان یا پدر شوهرانشان یا پسرانشان یا پسران شوهرانشان یا برادرانشان یا پسران برادرانشان یا پسران خواهرانشان یا زنان همکیششان یا بردگانشان یا مردان سفیه خدمتکاری که رغبتی به زنان ندارند یا کودکانی که بر شرمگاه زنان آگاهی نیافته اند و زنان نباید هنگام راه رفتن پاهای خود را به زمین بکوبند تا آنچه از زینتشان را که پنهان کرده اند دانسته شود. و ای مؤمنان همگی به سوی خدا توبه کنید تا رستگار شوید. و انکحوا الایام منکم والصالحین من عبادکم و امائکم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع علیم. مردان و زنان مجرد و بی همسر خود را همسر دهید و نیز غلامان و کنیزانتان که شایسته و نیکوکار هستند. اگر فقیر باشند خداوند از فضل خیش آنها را بی نیاز می کند و خداوند گشایش دهنده آگاه است. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَالَّذِينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ مِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَكَاتِبُوهُمْ إِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا وَآتُوهُمْ مِمَّا لِلَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ إِنْ أَرَدْنَ تَحَصُّنًا لِتَبْتَغُوا عَرَضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَنْ يُكْرِههُّنَّ فَإِنَّ اللَّهَ مِنْ بَعْدِ إِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ. و کسانی که اسباب و امکانات ازدواج نمی‌یابند باید پاک دامنی پیشه کنند تا خداوند آنان را از فضل خود بی‌نیاز گرداند. و کسانی از بردگانتان که خواستار مکاتبه هستند پس با آنها قرارداد ببندید. اگر خیر و صلاح در آنها احساس می کنید و چیزی از مال خدا را که به شما داده است به آنها بدهید و کنیزان خود را که می خواهند پاک دامنی کنند برای به دست آوردن متاع ناچیز زندگانی دنیا به زنا وادار نکنید. و کسی که آنها را بر این کار مجبور کند پس بیگمان خداوند بعد از اجبار آنها برای آنان آمرزنده مهربان است. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. و به راستی ما بر شما آیاتی روشن نازل کردیم و مثلی از کسانی که پیش از شما گذشتند و اندرزی برای پرهیزگاران. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء
ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء علیم. الله نور آسمان ها و زمین است. مثل نور او همانند چراغدانی است که در آن چراغی افروخته باشد که آن چراغ در میان شیشه است. آن شیشه گویی ستاره ای درخشان است. این چراغ با روغن درخت پربرکت زیتون افروخته می شود که نه شرقی است و نه غربی. نزدیک است که روغنش بدون تماس با آتش شعله ور شود. نوری است افزون بر نور و خداوند هر کس را بخواهد به نور خود هدایت می کند و خداوند برای مردم مثلها می زند و خداوند به هر چیزی آگاه است. فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه یسبح له فیها بالغدو والآصال. این چراغ پرنور در خانه هایی است که خداوند اجازه داده است که بلند شود و نامش در آنها برده شود و صبح و شام در آنها تسبیح او گویند. رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. مردانی که هیچ تجارت و خرید و فروشی آنها را از یاد خدا و برپا داشتن نماز و ادای زکات غافل نمی کند. آنها از روزی می ترسند که در آن دلها و چشمها دگرگون می شود. لیجزیهم الله احسن ما عملوا و یزیدهم من فضله والله یرزق من یشاء بغیر حساب. تا خداوند بهتر از آنچه انجام داده اند به آنها پاداش دهد و از فضل خود بر پاداش آنها بیفزاید و خداوند هر کس را که بخواهد بی حساب روزی می دهد. والذین كفروا اعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سریع الحساب. و کسانی که کافر شدند اعمالشان همچون سرابی است در بیابانی که انسان تشنه از دور آن را آب میپندارد تا آنکه به آن نزدیک شود چیزی نمی یابد و خدا را نزد خود یابد که حساب او را کامل بدهد و خداوند زود شمار است. او كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. یا اعمالشان همچون تاریکی هایی در دریای پهناور که موج آن را پوشانده و بر فراز آن موج دیگری است و بر فراز آن ابری تاریک است. تاریکی هایی است یکی بر فراز دیگری
آنگونی که هرگاه دست خود را بیرون آورد ممکن نیست آن را ببیند و کسی را که خدا نوری برای او قرار نداده است پس هیچ نوری برای او نیست. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. آیا ندیدی که همه آنان که در آسمان ها و زمین هستند و پرندگان بال گسترده خدا را تسبیح میگویند؟ خداوند نماز و تسبیح هر یک از آنها را میداند و خداوند به آنچه انجام میدهند داناست. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. و فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن خداست و بازگشت همه به سوی خداست. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. آیا ندیدی که خداوند ابرهایی را به آرامی میراند سپس بین آنها پیوند میدهد آنگاه آن را متراکم میکند پس قطره باران را میبینی که از میان آن بیرون میشود و از آسمان از کوه هایی که در آنجاست دانه های تگرگ نازل میکند پس آن را به هر کس که بخواهد میرساند و آن را از هر کس که بخواهد باز می‌دارد. نزدیک است درخشندگی برق آن چشمها را ببرد. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. خداوند شب و روز را دگرگون می‌سازد. بیگمان در این امر برای دیده‌وران عبرتی است. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. و خداوند هر جنبنده ای را از آب آفرید پس برخی از آنها بر شکم خود راه می روند و برخی بر دو پا راه می روند و برخی از آنها بر 4 پا راه می روند. خداوند هرچه را بخواهد می آفریند. بیگمان خداوند بر همه چیز تواناست. لقد انزلنا آیات مبینات والله یهدی من یشاء الى صراط مستقیم. به راستی ما آیات روشنگری نازل کردیم و خداوند هر کس را که بخواهد به راه راست هدایت می کند.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنین. و منافقان میگویند به خدا و به پیامبر او ایمان آوردیم و اطاعت کردیم، سپس گروهی از آنها بعد از این ادعا روی گردان میشوند و اینان در حقیقت مؤمن نیستند. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم مُّعْرِضُونَ. و هنگامی که به سوی خدا و پیامبرش فراخوانده شوند تا در میانشان داوری کند، ناگهان گروهی از آنها اعراض می‌کنند. وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. و اگر حق با آنها باشد گردن نهاده با سرعت به سوی او می‌آیند. أَفِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ أَمِ ارْتَابُوا أَمْ يَخَافُونَ أَن يَحِيفَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَرَسُولُهُ بل اولئک هم الظالمون. آیا در دلهایشان بیماری است یا تردید و شک دارند یا میترسند خدا و پیامبرش بر آنها ستم کنند؟ نه، بلکه آنها خودشان ستمگرند. انما كان قول المؤمنین اذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. سخن مؤمنان هنگامی که به سوی خدا و پیامبرش خوانده شوند تا میان آنها داوری کند فقط این است که میگویند شنیدیم و اطاعت کردیم و اینان همان رستگارانند. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. و کسی که خدا و پیامبرش را اطاعت کند و از خدا بترسد و از مخالفت فرمان او بپرهیزد، پس اینانند که کامیاب هستند. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِنْ أَمَرْتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ قُل لَّا تُقْسِمُوا طَاعَةٌ مَّعْرُوفَةٌ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. منافقان با نهایت تأکید و سخت‌ترین سوگندهایشان به خدا سوگند یاد کردند که اگر به آنها فرمان دهی برای جهاد بیرون می روند. ای پیامبر به آنها بگو سوگند یاد نکنید، طاعت پسندیده و خالصانه مطلوب است، بیگمان خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است. قل اطیعوا الله و اطیعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. ای پیامبر بگو خدا را اطاعت کنید و از پیامبر اطاعت کنید، پس اگر سرپیچی کردید بر اوست آنچه که به آن مکلف شده است و بر شماست آنچه که بر شما تکلیف کرده اند، و اگر از او اطاعت کنید هدایت خواهید شد و بر عهده پیامبر چیزی جز ابلاغ آشکار نیست. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض
لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَن كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. خداوند به کسانی از شما که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند وعده داده است که قطعاً آنها را در زمین جانشین خواهد کرد، همان گونه که کسانی را که پیش از آنها بودند جانشین ساخت و دینشان را که برای آنها پسندیده است برای آنها استوار سازد و یقیناً خوف و ترسشان را به آرامش و امنیت مبدل می کند. تنها مرا پرستش می کنند و چیزی را با من شریک نمی سازند و کسانی که بعد از این کافر شوند اینانند که فاسقند. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. و نماز را برپا دارید و زکات را بدهید و پیامبر خدا را اطاعت کنید تا شما مورد رحمت قرار گیرید. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. گمان مبر کسانی که کافر شدند می توانند ما را در زمین به سطوح آورند، جایگاهشان آتش است و چه بد بازگشتگاهی است. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله علیم حکیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، باید بردگان شما و کسانی از کودکان شما که به حد بلوغ نرسیده اند در 3 وقت از شما اجازه بگیرند، پیش از نماز صبح و نیم روز هنگامی که لباسهایتان را بیرون می آورید و بعد از نماز عشاء. این 3 وقت عورت و خلوت برای شماست. بعد از این 3 وقت بر شما و بر آنها هیچ گناهی نیست که بدون اجازه وارد شوند. آنها بر اطراف و پیرامون شما در رفت و آمدند و بعضی بر بعضی دیگر وارد می شوید. این گونه خداوند آیات خود را برای شما بیان می کند و خداوند دانای حکیم است. وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. و هنگامی که کودکان شما به سن بلوغ رسیدند باید اجازه بگیرند، همانند کسانی که پیش از آنها بودند اجازه می گرفتند. این گونه خداوند آیاتش را برای شما بیان می کند و خداوند دانای حکیم است. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا
فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سمیع علیم. و زنان از کار افتاده ای که امید ازدواج ندارند بر آنها گناهی نیست که لباسهای خود را بگذارند در صورتی که زینت و زیبایی خود را آشکار نکنند و اگر خودداری کنند و خود را بپوشانند برای آنها بهتر است و خداوند شنوای داناست. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. بر نابینا گناهی نیست و بر افراد لنگ گناهی نیست و بر بیمار نیز گناهی نیست و همچنین بر خود شما گناهی نیست در آنکه از خانه‌های خود یا خانه‌های پدرانتان یا خانه‌های مادرانتان یا خانه‌های برادرانتان یا خانه‌های خواهرانتان یا خانه‌های عموهایتان یا خانه‌های عمه‌هایتان یا خانه‌های دایی‌هایتان یا خانه‌های خاله‌هایتان یا خانه‌ای که کلیدش در اختیار شماست یا خانه‌های دوستانتان چیزی بخورید. بر شما گناهی نیست که دست جمعی یا جداگانه غذا بخورید. پس هنگامی که به خانه‌ها وارد شدید بر خویشتن سلام کنید که تحیتی مبارک و پاکیزه از سوی خداوند است. این گونه خداوند آیات خود را برای شما روشن می کند باشد که شما خرد ورزید. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. مؤمنان کسانی هستند که به خدا و پیامبرش ایمان آورده اند و هنگامی که در کار همگانی با او باشند به جایی نمی روند تا از او اجازه بگیرند. بیگمان کسانی که از تو اجازه می گیرند آنها کسانی اند که به خدا و پیامبرش ایمان آورده اند. پس اگر برای بعضی کارهای خود از تو اجازه بخواهند به هر کس از آنها که می‌خواهی اجازه بده و برایشان از خداوند آمرزش بخواه،
یقینا خداوند آمرزنده مهربان است. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. صدا زدن پیامبر خدا را در میان خود همچون صدا زدن یکدیگر قرار ندهید. یقینا خداوند کسانی از شما را که پشت سر دیگران پنهان میشوند و یکی بعد از دیگری فرار میکنند میداند. پس کسانی که با فرمان او مخالفت میکنند باید بترسند از اینکه فتنه‌ای گریبان آنها را بگیرد یا عذابی دردناک به آنها برسد. الا ان لله ما فی السماوات والارض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. آگاه باشید بیگمان آنچه در آسمان ها و زمین است از آن خداست و یقینا او آنچه را که شما بر آن هستید می‌داند و روزی که به سوی او بازگردانده می‌شوند آنها را به آنچه انجام داده اند آگاه می‌سازد و خداوند به هر چیزی داناست. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. پربرکت و بزرگوار است کسی که فرقان را بر بنده اش نازل کرد تا بیم دهنده جهانیان باشد. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. همان کسی که فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن اوست و فرزندی برای خود برنگزیده است و در فرمان روایی هیچ شریکی ندارد و همه چیز را آفرید پس اندازی هر چیز چنان که می باید معین کرده است. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. و مشرکان به جای او معبودانی برای خود برگزیدند که چیزی نمی آفرینند و خودشان مخلوقند و مالک زیان و سود خود نیستند و نیز مالک مرگ و حیات و برانگیختن نیستند. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. و کسانی که کافر شدند گفتند این قرآن جز دروغی نیست که خود بافته است و گروهی دیگر او را بر این کار یاری داده اند. به راستی آنها ستم و دروغ بزرگی مرتکب شده اند. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
و گفتند این همان افسانه های پیشینیان است که آن را رونویسی کرده و هر صبح و شام بر او املا می شود. قل انزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحیما. ای پیامبر بگو کسی آن را نازل کرده که راز نهان آسمان ها و زمین را می داند. بیگمان او آمرزنده مهربان است. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. و گفتند این پیامبر را چه شده است که غذا می خورد و در بازارها راه می رود؟ چرا فرشته ای بر او نازل نشده است پس همراه او بیم دهنده باشد؟ او یلقا الیه کنز او تکون له جنة یأکل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. یا گنجی از آسمان بر او افکنده شود و یا باقی داشته باشد که از میوه های آن بخورد. و ستمگران گفتند شما فقط از مردی سحر شده پیروی می کنید. انظر کیف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبیلا. بنگر چگونه برای تو مثلها زدند پس گمراه شدند آنگونه که نمی توانند راهی را بیابند. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. پربرکت و بزرگوار است کسی که اگر بخواهد برای تو بهتر از این قرار می‌دهد. باغ‌هایی که نهرها از زیر درختان آن جاری است و نیز برایت کاخ‌هایی قرار می‌دهد. بل كذبوا بالساعة واعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. اینها همه بهانه است، بلکه حقیقت این است که آنها قیامت را تکذیب کرده اند و ما برای کسی که قیامت را تکذیب کند آتش سوزان جهنم فراهم کرده ایم. اذا رأتهم من مكان بعید سمعوا لها تغیظا و زفیرا. هنگامی که جهنم آنها را از مکانی دور ببیند از آن خشم و خروشی وحشتناک میشنوند. و اذا القوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. و هنگامی که دست و پا بسته در مکان تنگی از آن انداخته شوند در آنجا مرگ را به فریاد میخوانند. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. به آنها گفته شود امروز یک بار مرگ و نابودی را نخوانید و بلکه بسیار و بارها فریادش کنید. قل اذلك خير ام جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء و مصيرا. ای پیامبر بگو آیا این بهتر است یا بهشت جاویدانی که به پرهیزگاران وعده داده شده است؟ بهشتی که پاداش آنها و بازگشتگاهشان است. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. هرچه بخواهند در آنجا برایشان مهیاست، جاودانه در آن خواهند ماند. این وعده است بر عهده پروردگارت
که تحقق آن را از او خواسته اند. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. و روزی که همه آنها و آنچه را که به جای خدا می پرستیدند گرد آورد، پس می فرماید آیا شما این بندگان مرا گمراه کردید یا خودشان راه را گم کردند؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. گویند تو منزهی، برای ما شایسته نبود که به جای تو دوستانی برگزینیم، ولیکن آنها و پدرانشان را از نعمتها بهره‌مند نمودی تا اینکه یاد تو را فراموش کردند و گروهی هلاک شدند. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. خداوند به آنها می‌فرماید به راستی این معبودان شما را در آنچه میگویید تکذیب کردند، پس اکنون نمیتوانید عذاب را برطرف کنید و نه از کسی یاری بجویید و هر کس از شما که ستم کند عذاب بزرگی به او میچشانیم. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. ای پیامبر، پیش از تو هیچ پیامبری را نفرستادیم مگر اینکه آنها هم غذا می‌خوردند و در بازارها راه می‌رفتند و ما بعضی از شما را وسیله آزمایش بعضی دیگر قرار داده ایم. آیا صبر می‌کنید؟ و پروردگار تو بیناست.